لشکر ایران در محاصره توران بود. سپاه ایران بدون آذوقه و آب لحظه به لحظه به پایانی تلخ نزدیکتر می شد. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این بخش اول اپیزود 24 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. قبل از هر چیز دیگه لطفاً کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید، لایک و کامنت فراموش نشه تا از شاهنامه عقب نمونید. در اپیزود قبلی گفتیم که ایرانی‌ها به کینخواهی سیاوش در مقابل توران قرار گرفتن، اما سپاه توران به فرماندهی پیران وزیر خردمند افراسیاب یک بار به سپاه ایران شبیخون زد و در ادامه هم جادوگری چینی به نام بازور رو به بالای کوه فرستاد تا لشکر ایران رو با سرما و برف و بوران جادو کنه. این اتفاق منجر به صدمات سختی به ایرانی ها شد، اما با دلاوری های روحام جادوگر چینی کشته شد و سپاه نجات پیدا کرد و ایرانی ها به سمت کوه عقب نشینی کردند. حالا اما شب شد و دو گروه عقب نشستن و اوضاع برای ایرانی ها سخت و پیچیده شده. باید ببینیم آیا درخواست کمک ایرانی ها به این زودی اجابت میشه؟ کیخسرو سپاه کمکی میفرسته و آیا رستم دستان به موقع میتونه خودش رو به میدان مبارزه برسونه یا نه؟ پس در این اپیزود همراه من به دنیای شاهنامه سفر کنید و مرغ خیالتون رو به پرواز در بیارید. توی قسمت قبلی از جنگ ایران و توران به کینخواهی سیاوش گفتیم و اینکه بخت یار ایرانی ها نبود و لشکر ایران شکست سختی خورد و به هماون کوه عقب نشینی کرد تا پیکی رو به سمت کیخسرو بفرستن و رستم زال رو طلب کنن تا برای نجات لشکر ایران به توران بیاد. پیران که خیال میکرد از سپاه ایران چیزی باقی نمونده، هومان رو فرستاد تا با لشکرش با اونها روبرو بشه. اما هومان وقتی به حاشیه کوه هماون رسید پیام به پیران فرستاد که تو هم با لشکرت بتاز، چرا که ایرانی ها اون قدری که خیال می کردیم کم نیستن. با طلوع خورشید پیران و سپاهش به هماون رسیدن. پیران به هومان گفت سپاه رو همینجا نگه دار تا من پیش سپهدار ایران برم و ببینم به چه امیدی لشکر به کوه کشیده. پیران با دلی پر از کینه به سمت سپاه ایران اومد و فریاد زد های توس، تو 5 ماهی که به سختی می جنگی و بسیاری از گودرزیان رو به کشتن دادی. حالا به چه امیدی به کوه پناه بردی؟ دیر یا زود اسیر من میشی. توس از میون سپاه جلو اومد و گفت خیانتکاری مثل تو ندیدم. تخم کین و تو بین ما کاشتی و سیاوش به سوگند دروغ تو کشته شد. اومدن ما به کوه فقط به این خاطر بود که توی اون دشت آذوقه کم بود. حالا هم کیخسرو با خبر شده و با زال و رستم به سمت ما در حرکته. باش تا بر و بومتون رو به باد بدیم. پیران که این رو شنید سپاهی فرستاد تا از هر سمت کوه رو بگیرن. هومان گفت وقتی گرسنگی و محاصره امونشون رو بباره از دستور سالارشون سرپیچی میکنن و تسلیم میشن. سران سپاه ایران که درمانده شده بودن و از بسته شدن راه ها هم بیمناک بودن با هم به رایزنی نشستن. در نهایت گودرز پیر گفت حالا ما بیشتر از 3 روز آذوقه نداریم و سپاه گرسنه و بیبار و بنه است. پس چاره دیگه ای جز جنگ نداریم. باید بعد از تاریک شدن هوا
با چند سوار برگزیده بهشون شبیخون بزنیم. اگر بخت با ما یار باشه این شبیخون کارساز میشه. سه روزار بود خوردنی بیش نیست، ز یک سو گشاده رهی پیش نیست. اگر یک به یک تن به کشتن دهیم، وگر تاج گردن کشان بر نهیم. چون این است فرجام آوردگاه، یکی خاک باید یکی تاج و گاه. شب که به نیمه رسید، گرزدارهای ایرانی چنان به قلب سپاه پیران زدند که خروش از سپاه بلند شد و رزمگاه دریای خون شد. وقتی درفش پیران دریده شد، بیم به دل سپاه توران افتاد و سربازای تورانی پا به فرار گذاشتند. هومان که لشکر رو پراکنده دید فریاد زد: مگه این سپاه طلایه نداشت؟ مگه شما خواب بودین؟ کی دیده که دشمن خسته پیروز بشه؟ پس دست به کار شد و دوباره سپاه پراکندگی توران رو جمع کرد و گفت: به هر یک از ایشان ز ما 300 است، به آوردگه خواب و خفتن بد است. هلا تیغ و گوپال ها برکشید، سپرهای چینی به سر در کشید. ز هر سو بر ایشان بگیرید راه، کنون که از بره برکشد تیغ ما. رهایی نباید که یابند هیچ، بدین سان چه باید درنگ و بسیج. سپاه توران دوباره جمع شدن و از اون جایی که تعدادشون بسیار بیشتر از ایرانی ها بود، لشکر ایران رو در بر گرفتن و بارش تیرهای کمان آسمون رو برای طوس و سپاهش سیاه کرد. شب تار و شمشیر و گرد سپاه، ستاره نپیدا نتابنده ماه. طوس خودش رو به گیو و روحام رسوند، چون این گفت با گیو و روحام طوس: که شد جان ما بیگمان بر فسوس، مگر کردگار سپهر بلند، رهاند تن و جان ما زین گزند. سه دلاور شمشیر بالای سر بردن و با اندک سپاه باقی مونده به سمت قلب سپاه توران تاختن. یکی حمله بردند هر سه به هم، چو برخیزد از جای شیر دژم. اما در سمت دیگه باقی سپاه ایران که در کوه مانده بودن از طولانی شدن شبیخون نگران شدن و فهمیدن که طوس و گروه گرزدارها به کمکشون نیاز دارن. پس اونها هم به سمت رزمگاه حرکت کردن و تا سر زدن خورشید جنگ ادامه داشت. ضربه های کاری به سپاه توران وارد کردند، اما طوس بعد از سپیده دوباره لشکر رو به هماون کوه عقب کشید. پهلواناش رو ستایش کرد و گفت: چشم بعد از شما دلاورا دور باشه، تا امروز سواری مثل شما رو ندیدم. پیک ما تا الان پیش کیخسرو رسیده و شاه رستم پیلتن و باقی پهلوانا رو به یاری ما فرستاده. پیروزی ما نزدیکه. وقتی خبر به کیخسرو رسید که سپاه پیران پیروز جنگ شده و لشکر ایران رو محاصره کرده، دلش پر از غم شد و موبد نامداری رو با پیام پیش رستم پیلتن فرستاد. رستم تا نامه رو دریافت کرد به رخش نشست و به بارگاه خسرو اومد. کیخسرو تا چشمش به رستم افتاد گفت: سرافراز رستم تهمتن، فروغ تاج و تخت من عجله کن که ای سرفراز. بترسم که این دولت دیریاز، همی برگراید به سوی نشیب. دلم شد ز کردار او پر نهیب. تویی پروراننده تاج و تخت، فروغ از تو گیرد جهاندار بخت. دل چرخ در نوک شمشیر توست، سپهر و زمان و زمین زیر توست. تو کندی دل و مغز دیو سپید، زمانه به مهر تو دارد امید. زمین گرد رخش تو را چاکر است، زمان بر تو چون مهربان مادر است. ز تیغ تو خورشید بریان شود، ز گرز تو ناهید گریان شود. بسیاری از گودرزیان کشته شدن رستم، امید سپاه و سپهبد به توه. هرچی از سلاح و سپاه و گنج میخوای بردار و به کمک اونها شتاب کن. کیخسرو
من از زمان کیقوباد کمر بسته در جنگ بودم. از پیل و شیر و جادو گرفته تا بزرگان توران و مازندران رو باشون جنگیدم. حتی یک روزم پی آسودگی و شادی خودم نبودم. تو شاه نوآیین و من چون رهی، میان بستم چون تو فرمان دهی. شوم با سپاهی کمر برمیان، بگردانم این بد ز ایرانیان. ز گودر زیان خود جگر خستم، کمر برمیان سوگ را بستم. چو بشنید کیخسرو آواز اوی، به رخ برنهاد از دو دیده دو جوی. بدو گفت بی تو نخواهم زمان، نه اورنگ و تاج و نه گرز و کمان. فلک زیر خم کمند تو باد، سر تاج داران به بند تو باد. پیلتن، تو با گرزداران زابلستان و دلیران کابلستان مثل باد خودتو به کارزار برسون. سپاه رو هم تحویل فریبرز کاووس بده که خودش کینه‌خواه برادرش سیاوشه. فریبرز که در جنگ قبل به ایران بازگشته بود، پیش از رفتن دوباره به رستم گفت: ای پهلوان، آرزویی دارم که جز تو به کسی نمیتونم بگم. من و سیاوش برادر از یک بنیاد و گوهریم. فرنگیز همسر سیاوش شایسته منم در دلم مهر فرنگیز رو دارم. اما شایسته است که تو اینو به شاه بگی. رستم پذیرفت و پیش کیخسرو اومد. شهریار خواسته ای دارم. همه ما از مهر و داد تو بهره مندیم، اما فریبرز کاووس که در خرد و هنر بی‌همتاست آرزویی داره که به دست تو برآورده میشه. اون خواستار فرنگیس و در دل آرزو داره وقتی به کینخواهی سیاوش به جنگ برمیگرده فرنگیس یار و نگهبان کاخ گنجش باشه. کیخسرو کمی فکر کرد و در جواب گفت: نامدار، میدونم که گفتار تو جز از راه خیر نیست، اما میدونی که مادرم به رای من نیست و خودش باید تصمیم بگیره. اما من این پیغام رو بهش میرسونم. رستم و کیخسرو پیش فرنگیس رفتن و کیخسرو به مادر گفت. این بود بخش اول اپیزود 24 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفن. امیدوارم که از دیدن و شنیدنش لذت برده باشید، اما خواهش میکنم ازتون اگر دوستدار شاهنامه به نثر و داستامینوفن هستید لطفاً سابسکرایب بکنید، ما رو به دیگران معرفی بکنید تا ما انرژی بگیریم و این پادکست رو و این ویدیوکست ها رو ادامه بدیم. ادامه فعالیت ما به شما برمیگرده، به لطف و محبت شما. دوستتون دارم و تا قصه بعدی قصتون بی غصه.